مواد لازم: تخم مرغ، آرد معمولی، شکر، بیکینگ پودر، شیر، روغن مایع و نمک. ابتدا تخم مرغ را داخل ظرف شکسته، سپس 2 قاشق غذاخوری شکر و نصف قاشق چایخوری نمک اضافه می‌کنیم. مواد را با هم خوب مخلوط کرده تا یک دست شود. سپس شیر و آرد را اضافه کرده و با همزن مواد را مخلوط می‌کنیم. دو قاشق غذاخوری روغن اضافه کرده و دوباره مخلوط می‌کنیم. ماهیتابه تفلون را روی گاز قرار داده تا گرم شود و سپس مواد را بدین صورت اضافه می‌کنیم. از نشانه‌های پخت پنکیک آمدن حباب روی سطح مواد است. اگر از تماشای این ویدیو لذت بردید لطفاً این ویدیو رو لایک کرده و با سابسکرایب کردن ما را حمایت کنید.